سلام دوستان، اینجا آوای تاریخه. امروز قرار راجع به مردی صحبت کنیم که در زمان خودش بی همتا بود و حتی عده‌ای در حال حاضر اونو موجود فضایی میشناسن. میگن این انسان شاید در زمان خودش یک موجود فضایی بود، چون بیشتر از مردم زمان خودش شناخت داشت، از وزلت و اطلافی که به مردم کرد، یعنی بزرگی‌هایی که به مردمش کرد، اون در جنگ‌هاشون لطفایی که به دشمنای خودش کرد. این آدم اصلا قابل هر چیزی ما ستایشش کنیم کمه براش. این کسی نیست جز کوروش کبیر، پادشاه پادشاهان، کسی که توی جنگ خودش با پادشاه لیبی، زمانی که تمام شهرهای لیبی رو فتح کرد، به پایتخت اون شهر و به اون پادشاه رسید، دستور داد همه جنگ‌هاش به این نحوه که سربازاش حق غارت ندارن، حق آسیب زدن به مردم رو ندارن، حق ایجاد ترس و وحشت ندارن دل مردم. و حتی زمانی که ورود کرد برای به جایگاه اون پادشاه لیبی، و وقتی پادشاه لیبی خودشو بر روی الوارای چوب گذاشته و قرار و یکی از جادوگران یا اون بزرگان اون شهر قرار یه آتیشی بزنه زیر اون الوارای چوب که گناههای اون پادشاه بخشیده بشه، و زمانی که میخواست اون پادشاه خودشو بسوزونه و بارانی گرفت در اون شهر و اون آتیش خاموش شد، کوروش تعجب کرد و این حرکت رو بخشش خدا یا یکی از بزرگای خدای خوش نظر گرفت و اون پادشاه رو برخورد بدی نکرد و اون پادشاه لیبی رو یکی از دستیاران و مشاوران خودش کرد و یکی از سربازان خودش و فرمانداران خودش رو مسئول اون شهر کرد. یعنی اومد پادشاه یک کشور رو کرد مشاور خودش که از دانش اون انسان استفاده کنه، چون میدونست اون انسان میتونه کمکش کنه. حالا در مورد استوانه کوروش صحبت کنیم. این استوانه یا منشور در سال 538 قبل میلاد مسیح از جنس گل ایجاد شد. این منشور برمیگرده زمانی که قرار بود کوروش به بابل حمله کنه و بابل رو فتح کرد. نیمی از این استوانه توسط تاریخ‌نگاران بابلی با زبان بابلی به خط میخی نوشته شده و نیمی دیگرش دستورات و فرمانهایی هست که کوروش زمانی که بابل رو فتح کرد روی اون استوانه ذکر شد. میگن زمانی که بابل فتح شد، کوروش هیچ بی احترامی به پادشاه مردوک بابل نکرد، پادشاه به اسم مردوک که پادشاه بابل بود، پادشاه اول بابل بود، و حتی 40,000 یهودی رو آزاد کرد و حتی اومد مردمی که خونه نداشتن ایجاد خونه کرد و اجازه نداد غارت بشه بابل، بدون حتی یه قطره خون از دماغ کسی برزه و شهر رو فتح کرد، جنگ کرد، فتح کرد و مردم ظلم نکرد. در کوروش کسی بود که زمان اون همه ادیان یکسان بودن و به کسی رو مجبور به دین داشتن یا تغییر ادیان نمی‌کرد، تغییر نمیداد، زور نمی‌کرد دینش رو عوض کنه. این استوانه در حال حاضر توی لندن، تو موزه لندن قرار داده شده و اولین منشور حقوق بشر جهانه و همه دنیا کوروش رو یک پادشاه عادل میشناسن و هیچ کس نمیتونه بگه کوروش کبیر جوری نبوده که میگفتن. همه کتب، همه تاریخ‌نگارای مصری، یونانی و حتی بابلی، همشون یک چیز راجع به کوروش میگن که کوروش عادل و بزرگ بوده. دوستان، این ویدیو فقط یک خلاصه راجع به منشور بود، یک خلاصه راجع به کوروش بود و سعی میکنیم تو ویدیو بعدی بهتر بکنیم و یک
ویدیوهای مستندی از دوران کودکی تا دوران فوت کوروش رو ایجاد کنیم. اگر این ویدیو ایرادی داشت بزرگی خودتون ببخشید. سعی می‌کنیم ویدیومون رو بهتر کنیم اگر شما از ما حمایت کنید و هر روز کیفیت کارامون رو ارتقا میدیم. اینجا آوای تاریخ. دوستتون داریم و با حمایت شما دلگرم میشیم.